و بلایی رو که به اسم خدا و مذهب، مرگ بر اون الله که به اسم خدا که در واقع شیطان هست دارن میپرستن. خدا این کار نمیکنه. خدا محبته. خدا محبته. خدا این بلا رو به سر کسی نمیاره. با سرنیزه اسلحه چشمش رو از حدقه در بیارن، گوشش رو ببرن و تو گوشش هم اسید بریزن. بله گوشن که اگر کس دوربین باشه. اگر اتاق فرمان اون عکسای دیگه هست، چون نمیتونیم دوربین رو جا به جا بکنیم، نشون بده اون عکس گوش، عکس چشم از نزدیک، عکسی که بله همین. نگاه بکنید به این عکس. گوشش رو بریدن و توش اسید ریختن، روی بدنش، گردنش اسید ریختن. ببینید چه بلایی به سرش اومده. چرا این کارو کردن؟ چشمش رو از حدقه در آوردن چون چشمش یک جلد انجیل رو دیده بوده و بهش گفتن چون چشمت انجیل رو دیده نجس شده. انجیلی که به اصطلاح متعلق به پیغمبر اولوالعزم عیسی مسیح هست. چشمش رو از حدقه در آوردن، گوشش رو بریدن و روی بدنش اسید ریختن چون تو خونش یک جلد انجیل پیدا کردن. چه گناهکار فجیع، چه آدم خلافکاری. در همون افغانستان، همون ملا عمر، همون طالبان، همون مسلمانان غیرتی تو خونه هاشون، تو باغشون، بیرونشون تریاک میکارن میفروشن، هروئین فراوون. خود بن لادن رو وقتی رفتن کشتن و وسایل خونش رو در آوردن که ببرن، از جمله کامپیوتر این چیزا، میدونین تو خونه بن لادن چی پیدا کردن؟ به من گوش بدید، برید نگاه بکنید روی گوگل. در خونه بن لادن بیشتر از 1000 جلد پلی بوی پیدا کردن. پلی بوی میدونید چیه؟ از این مجله های سکسی آمریکا که دخترای آمریکایی، دخترای نجس آمریکایی لختن و عکس میندازن. تو خونه بن لادن پیدا کردن، به اضافه مقدار زیادی تریاک. بله، به این آقای بن لادن مجاهد که بچه های مردم رو تشویق میکنه بمب ببندن به خودشون رو بکشن. همون کاری که آخوندهای خودمون در ایران میکنن. 1000 جور قانون برای مردم میتراشن، 1000 جور برنامه و چرت و پرت به سرشون میارن. تعلیماتشون هم آوردم اینجا براتون نشون دادم، اگه وقت بشه امروز هم نشون میدم چه تعلیمات عجل هفتی میدن. ولی خودشون بیایید ببینید در آمریکا، کانادا و اروپا چیکار میکنن، بچه هاشون چیکار میکنن. آنچه که به دیگران میگن نکنین، خودشون با لذت انجام میدن. ولی خب آخوندن، ملان، اونا به حساب گناهشون نوشته نمیشه، چون خودشون میدونن تمام اینا چرنده. ولی چجوری میتونن مردم رو کنترل بکنن؟ با فریب دادنشون که هی این کارهایی که ما به شما میگیم اینا همه از جانب خداست. تصورشو بکن، قبل از اینکه به من فوش جد و آباد بدی، تصورشو بکن، فرض بکن یه دختر بچه 4 ساله داری، یه دختر بچه 6 ساله داری، فرض کن یک خواهر 6 ساله داری. آیا حاضری این خواهر یا دختر یا خواهرزاده یا برادرزاده یا نوه 6 سالت رو، آیا حاضری به یک آخوند کثیف
65 یا 70 ساله بدی؟ پس چرا به غیرت نمیایید وقتی میبینید پیغمبر خودتون با یه بچه 6 ساله با داشتن 9 زن 11 تا 9 تا زن، چند تا زن داشت انقدر داشت دیگه، بعضی‌ها رو اصلا عقل نمی‌کرد، همینجوری میبرد ترتیبشون میداد ولشون میکرد. میدونی چرا از من متنفری؟ میدونی چرا رگای گردنتون میزنه بیرون؟ برای اینکه حقیقت رو هیچ وقت نشنیدین. از بچگی بهتون گفتن با این دین به دنیا اومدی، آخرین دینه، آخرین کلام خدا همین قرآنه، محمدم آخرین پیغمبره. اگرم از دینت برگردی مرتدی باید کشته بشی. برای همین اینطوری جا خوردی الان. این چی داره میگه؟ حقیقت رو دارم میگم. من که این حرفا رو میزنم قرآن تو رو خوندم، تو خودت خوندی که از من ناراحت میشی یا نه فقط غیرتی میشی فوش بدین آقا اینو فلان کنیم بیسار کنیم؟ نه عزیز من، وقت رفتن منم که برسه و از دنیا برم هزاران نفر دیگر رو خدا بلند میکنه. میدونی چرا؟ بذار برات بگم. عیسی مسیح گفت در مورد زمانهای آخر پیامبران دروغین خواهند اومد و عده بیشماری رو گمراه خواهند کرد. پس پوز ندین که آقا اگر این اشتباهه چرا 1 میلیارد ما پیرو داریم؟ میدونی چرا 1 میلیارد پیرو داریم؟ برای اینکه اینجوری شماها رو پیرو نگه میدارن، چشمتون رو از صدقه در میارن اگر دستتون به انجیل بخوره. اگر از اسلام برگردید اعدامتون میکنن، 1000 بلا به سرتون میارن. دست و پای اینا رو داشتن قطع میکردن، یک چشمشو از صدقه در آوردن، قرار بود اون یکی چشمش هم از صدقه در بیارن و قرار بود هر هفته 1 دست و 1 پاش رو قطع بکنن. چه اتفاقی افتاد که اینا دست و پات رو قطع نکردن، اون یکی چشمتو از صدقه در نیاوردن؟ گوش را که برید و تیزاب اینا قرار دادن، چشم را که من با کما رفتم بیهوش بودم چند روز. تیزاب یعنی اسید؟ تیزاب اسید. چند روز نمیدانستم بیهوش شدی رفتی توی کما؟ بله. در همون اوایل به یاد من از بی اراده این طور پرتاب می شدم از شکنجه. اون زمانی که یعنی چنین واژه‌ای در عالم انسانی پیدا نمیشد برای عذابش که من الان به کار ببرم، برای عذاب چشم و گوش. چنین واژه‌ای در عالم انسانی یه مثال براشون بزنم، گوش بدید. شما تا حالا شده تو خیابون داری راه میری یه غبار میره تو چشت، یه چیز خیلی ریز میره تو چشت، میبینی چه دردی داره؟ آیا تا حالا سعی کردی یک دونه ریز نمک رو بندازی تو چشت؟ تصورشو بکن با سرنیزه تفنگ چشمت رو از حدقه در بیارن و توش اسید بریزن، تیزاب بریزن، گوشش رو. این مرد الان داره میگه لغتی براش وجود نداره که من بتونم اون درد رو توجیه بکنم. راست میگه. چجوری ما بتونیم تصور بکنیم دردی که کشید چی بود؟ کی میتونه تصورشو بکنه؟ اون بدبخت نفهمیم که بیرون گود نشسته حقش از اسلام برگشته؟ نه خیر، هنوز مسلمان بود، انجیل تو خونش پیدا کردن، گناه کبیره. تو خونه خود بن لادن مجله های پلی بوی پیدا میکردن، لوله های تریاک، پول یامفت مردم. ولی خب مردم عادی حق ندارن. نه خیر،
اگر کسی دختر خوشگل داشته باشه، با یه آخوند عرب صحبت کرده بودن عاشق مسیح و از این آخوند سوال کردن که از کی ما میتونیم با دختر سکس داشته باشیم. میدونی اون آخوند چی جواب داد؟ از 1 ماهگی. 1 ماهگی. اونا مسلمون نیستن؟ نه عزیزم، تو مسلمون نیستی، خودت هم نمیدونی. از خودت سوال بکن. الان از خودت سوال بکن، بپرس من کی مسلمون شدم؟ هیچ وقت. و هر کسی بهت گفته با دین به دنیا اومدی، یک دروغگوی بی شرم بیشتر نبوده. هیچ کس با دین به دنیا نمیاد. شما آدم و آزاد به دنیا میایید تا روزی که مطالعه بکنی، دعا بکنی، تصمیم بگیری که پیرو چه دین، چه پیغمبری میخوای باشی. والا بچه 3 روزه که بابا بزرگش بره تو گوشش از اون بخونه بعد بهش بگن مسلمان، اون چی میفهمه؟ چرا خودتونو گول میزنین که از 3 روزگی مسلمان بوده؟ کی این حرفو زده؟ عاشق مسیح رو گرفتن انداختن توی زندان و اطراف زندانیان دیگر رو دائم صدای فریادشون رو میشنید و اونها صدای فریاد این مرد رو میشنیدن. وقتی هر روز در حالی که اسید تو چشمش ریختن، چشمش رو از حدقه در آوردن، کتکش هم میزدن. میگفت من تو کما بودم دیگه نمیفهمیدم چی شده. بیهوش شده بود. چشمشو در میارن میذارن جلوی اون یکی چشمش، تو چشمش اون وقت تو اون گودالیش که الان نشونتون داد اسید ریختن. چرا؟ انجیل تو خونش پیدا کردن. به چه جرأتی؟ میدونید چرا دنیای اسلام نمیخواد شما انجیل و تورات رو بخونید؟ بذارید براتون بگم درد اینا چیه، از من بپرسین. دردشون اینه که وقتی شما انجیل و تورات رو میخونی تازه متوجه ریاکاری های اون به اصطلاح پیغمبر در قرآن میشید. چرا؟ برای اینکه کتاب مقدس رو برداشتن گذاشتن توی جلد جدید به اسم قرآن با تغییرات موذیانه که اعراب رو بر اسرائیل برتر جلوه بده. کتاب مقدس هزاران سال پیش نوشته شد، قرآن 1400 سال پیش. پس کتاب مقدس نمیتونه از قرآن چیزی رو دزدیده باشه، ولی از قرآن چرا؟ همه چی رو از کتاب مقدس دزدیدن. عاشق مسیح 2-3 دقیقه بیشتر وقت نداریم متاسفانه. خیلی سریع باید ازت بپرسم چطور شد که نجات پیدا کردی؟ چی شد؟ اینا که قرار بود اون یکی چشمت هم از حدقه در بیارن و دست و پاتو قطع بکنن بندازن تو بیابون، چی شد؟ من صرف 3.5 سال دوزخ را در 10% را شمالان ما گفتیم 10%. 10% اتفاقایی که برای افتاده بود تازه ما تعریف الان 90% را نمیشود من در اینجا چی بگم. همیشه از یکی دیگری بدتر بر من و بر دیگران. اما آنچه را که من در زندان و زمانی که کمی روح بود، کمی هوش داشتم، فقط توجیدی قلبی فریادی، اون نه زبانی قلبی، چون ما اونجا حق زبان تکلم نداشتیم، میگفتم ای مالک کتاب، مالک این کتاب، اگر واقعا تو
مالک امین کتاب، خالق امین کتاب، و اگر واقعا تو براستی نجات دهنده بودی، مسیح بودی، معجزه به شکل معجزه به دنیا آمدی، بدون پدر به دنیا آمدی، یه بر مرا نجات بده که تا با اون خانم و دو طفلی که داشتن ببینم، و یا با خدا میگم و یا زودتر از عذاب آزاد میکن، یعنی مرگ. قبل از اینکه آخرشو بگی، اون لحظاتی که دیگه بین کما و بیهوشی و هوشیاری بوده، فقط یک دعای ساده عاشق مسیح میکنه. انجیلی که جلوش گذاشته بودن و میخواستن ازش اعتراف بگیرن، با مسیح، با صاحب اون کتاب، با صاحب انجیل صحبت میکنه و میگه اگر تو واقعی هستی، اگر آنچه که در این کتاب راجع به تو نوشته واقعیه، منو آزاد کن که یک بار دیگه زن و بچه‌مو ببینم، و یا چی؟ و یا مرگ، و یا منو بکش. عاجل. بعد چه اتفاقی میفته؟ 1 دقیقه بیشتر وقت نداریم. در امریکا 11 سپتامبر با وجود می آید، قوای ناتو جهانی با افغانستان سرازیر می شود، با اون محلاتی که اشخاص القاعده و طالبان وجود داشتند به خاطر جنگیدن با قوای ناتو و اینا، ما را رها میکنه به حال ما از ترس جان خودشان. بعد مردم محل در اون شبانه و کسایی که در اون درهای کوه بودن خبر میدهند ما را دکترانی بدون سرحد که میگن به اونها اطلاع میدن که در افغانستان کار میکنن، دکترای بدون مرز میگن بهشان. بله بله. اونها آمده بودن، من در کما بودم، من خودم در اون موقع بهوش بودم. بعد یک مدت من خود در پاکستان در یکی از بیمارستان ها که با هوش آمدم دریافتم، آهسته شناختم خود را در پاکستان. یعنی گفتید که نیروهای ناتو، نیروهای همین آمریکایی 11 سپتامبر که اینجا واقع شده بود. بله. و اتفاقهایی که افتاد، دکترهایی که آشنایی دارن باهاشون، دکترهای بدون مرز، بله، یا بدون سرحد بهشون میگن، به همراه نیروهای ناتو، نیروهای آمریکایی بعد از جریان 11 سپتامبر حرکت میکنن، ندونسته میرن به طرف، برای اینکه خدا بهش رحم کرد، برای اینکه عیسی صدای عاشق مسیح رو شنید. اون موقع اسمش عاشق رسول بود، الان شده عاشق مسیح. عیسی که چند کلمه، یک جمله عاشق مسیح باهاش صحبت کرد، گفت اگر صاحب این کتاب زنده ای، اگر اون چه که راجب نوشته تو این کتاب درسته، منو نجات بده که یک بار دیگه زن و بچه‌م رو ببینم یا منو بکش. پزشکان بدون مرز که معروف هست اسمشون، به همراه نیروهای ناتو و نیروهای آمریکایی که به اون منطقه حرکت کرده بودن نزدیک می شدن و زندانبانها، طالبان و القاعده و غیره وقتی میفهمن که نیروهای آمریکایی دارن به اونجا میرسن، از ترسشون زندانا رو ول میکنن و فرار میکنن و این نیروها میان این زندانی‌ها رو پیدا میکنن. پزشکان میرسن اونجا، میبرنشون به بیمارستان آمریکا. عکسای زیادی نه بیمارستان آمریکا، بیمارستان پاکستان، پاکستان سازمان ملل. بله، به بیمارستان سازمان ملل میبرنشون. عکسای زیادی از متاسفانه وقت تموم شد. شاید بعدها از ایشون دعوت کنیم دوباره تشریف بیارن. ولی عزیزان بدونید خدای ما خدای زنده است. همون یه جمله‌ای که عاشق مسیح گفت تو هم میتونی بگی. و از خدایی که همون صاحب انجیله، تفاوتش اینه که اون خدا زنده است، خدای واقعی، خدایی که آسمون و زمین رو آفریده. از اون خدا بخواه، خدایی که تو رو آفریده. فراموش کن خدایان دیگر رو، همه کتب و پیامبران رو فراموش بکن. از خدایی که تو رو آفریده بخواه، بگو خدایا تو که منو آفریدی، تو که از قلب یک مسلمون، یک مسیحی، یک زرتشتی، یک بهایی، یک کلیمی باخبری، تو به من نشون بده، تو به من نشون بده حقیقت چیه.
وقت برنامه تموم شده متاسفانه. تکرار این برنامه رو امشب میتونید ساعت 7 در تلویزیون پیام آرامش کانال 176 GL باکس یا کانال 98 تیوی باکس 176 GL باکس و یا روی وبسایت پیامآرامش.com میتونید این برنامه رو امشب ببینید و همچنین برنامه‌های 24 ساعته تلویزیون پیام آرامش ما رو میتونید اونجا هر روز تماشا بکنید. از توجهی که به این برنامه کردید صمیمانه سپاسگزارم. اگر کپی این برنامه رو میخواید تماس بگیرید براتون میفرستم. و همراه دوست عزیزم عاشق مسیح. هللویا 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 هللویا. ما عزیزان رو به خداوند بزرگ میسپاریم. مسیح نگهدارتان باشه. آمین.